چرا چی شده دست عوضی؟ ها؟ چی شده؟ دینامستان شما رو؟ کدام دینامستان عوضی؟ آره با ول کن ریختیم بیرون رو خوشه فنشو نیار کن جس من فکر کنم که یک سیم فن یه چیزش قد خب فن به یه رل فنش یه چیز داره یه دونه رل فنش یه دونه چیز
سیم وسطش داره یکی پایشون قطع نشده سیم خاطر نیست نه تو جلو چیزیه جلو فناش بغل فناش آره یه سیم داره مال برگشت دیتای فنه که فن